بحث تاثیر رنگی رو بیشتر دوستان من برام مطرح کردن، یا در حقیقت میشه گفت با بحثای زیادی که با هم داشتیم برای هممون مطرح شد. حتی میتونم بگم تو دانشکده هم خود اساتید بحث زیادی راجع به این داستان نمی‌کردن، ولی توی دوستان من خیلی رایج بود. دوستایی که خب ذهنای فعالی داشتن توی این زمینه، مثل احمد وکیلی، مثل آیاسپ دادبه، خیلی از 7-8 نفر بودیم که تقریبا همشون فعالن الان. بیشتر تو سطح دانشکده برام مطرح شد. اما واقعیت اینه که فکر میکنم به لحاظ رنگی یه جور شم استفاده از رنگ دارم، به این معنا که همه چیزم منطبق بر آموزش آکادمیک نبود. هزاران کار تو منظره انجام دادم، دوستان دیگرم بودن، با هم بودیم، استنتاجا رو اونجوری کردم، یعنی به هیچ وجه فرض کن رنگ ایتن رو دنبال نکردم، چون اصلا قبول نداشتم، فکر می‌کردم دورش گذشته. مقدار تیرگی روشنی کار من از فضای کودکی من اومده، چون عموما تیرگی تو کارهای من بیشتره، مثل اینکه ابری همه چی. به هر صورت من توی رشت متولد شدم و اونجا هوا اکثرا ابری گرفته، بارونی و اینجوری بود. نمیشه راجع به رنگ از قبل تصمیم گرفت. شیوه کار اینجوریه که رنگ‌ها بارها گذاشته میشه و اگه به نتیجه لازم نرسیده باشه بارها همش با هم عوض میشه. وقتی که کار خیلی رنگی میشه، کنتراست رنگی خیلی بهش معتقدم، اونم نه به عنوان یک فریاد، به این عنوان که فکر میکنم جهان معاصر جهان تضادها هست اصلا، یعنی اونم به عنوان بخشی از واقعیت‌های جاری دارم منعکسش میکنه. میشه گفت تقریبا اون یک دستی زندگی ما قبل از اون دوران از بین رفت و کنتراست‌های شدید وارد زندگی بشر شد. اینو من خب تو قرون اخیر خیلی بیشتر میبینم. کنش‌ها معمولاً موقع اجرا تنده. مثلا من یه دست رو با مداد نمیکشم توش رنگ بذارم، دست همش با هم در یک زمان کشیده میشه، در یک زمان همش با هم اصلاح میشه، چون این یک روش تو نقاشی بود دیگه. در حقیقت یه طراحی میکردم و بعد توش رنگ میذاشتم. نه، من به اون معتقد نیستم، معتقدم همه چی باید با هم عوض بشه. در این صورت این خودش کنش رو سریع میکنه دیگه، مگر این که به جایی برسم که میخوام اون تندی منعکس نشه، که نهایتا راه حل مثلا ایربراش بود که اصلا وجود خودم در حقیقت حذف میشه ازش، از اون بخش از کار. فکر میکنم اهدافی که دارم میتونم تکنیکش رو کشف کنم، همونجور که ایربراش هیچ وقت کار نکرده بودم، ولی فکر کردم این بخش از کارم باید مکانیکی باشه، چجوری قلم مکانیکی پیدا کنم به سرعت میرسم به ایربراش. اما درگیری مضمونی دارم به این خاطر که فکر میکنم ترجیح میدم به رویدادها واکنش امروزی نشون بدم. یعنی فکر میکنم شخصیتم اینجوریه که زیاد بسته عمل نمیکنم.
مثلا شاید یه روز میگفتم نه، من یه پاسخ اجتماعی باید به این رویداد پیدا کنم، اما اگه فکر کنم که امروز نه، یه پاسخ عاطفی براش باید پیدا کنم، میرم دنبال عاطفه‌اش که چه اتفاقی افتاده که این رویداد اتفاق افتاده و من این واکنش نسبت بهش نشون دادم. فکر میکنم وقتی خودم رو باز میذارم، امکان این که همیشه پاسخ جدیدی به یه رویداد جدید پیدا کنم هست، حتی اگر این رویداد به شکل کاملا مشابه قبلا هم اتفاق افتاده باشه. در این صورت پاسخ جدید یعنی اینکه تو یه موضوع جدید داری به همون رویداد. فکر کنم مهمترین مشکل هر نقاشی طراحیه، اینکه اشیا رو چجوری باید نشون بده. اینکه اول کشف کنه به شی چجوری داره فکر میکنه، چون خود این مشکل آفرینه که تو یه روز بشینی به خود بگی اصلا من آدما رو چجوری میبینم. آدما یه ظاهری دارن که خب عموما شبیه همه، ولی من اصلا آدما رو اینجوری نمیبینم. من مثلا فکر میکنم یه جاشون نقص داره که اصلا تو ظاهرشون هم پیدا نیست. فکر کنم برای هر نقاشی مهمتر از همه کشف این مسئله است که خب حالا من این آدمی رو که فکر میکنم بخشش ناقصه چجوری نشون بدم، چون باید یه کاری بکنم که این القا بشه. در نصورت برای من هم مثل بقیه نقاشات مهمترین مشکل همیشه طراحی بوده، اینکه یه فکر چجوری باید طراحی بشه، چجوری باید این خطوط و سطوح توی طراحی سازماندهی بشه که اینو القا کنه. نوع کار من اینجوریه، من یک موضوع رو که بهش علاقه‌مندم انتخاب میکنم، در این صورت هدف برای من مشخصه، اما واقعیت اینه که اصلا نمیدونم باید به چجوری به اون هدف برسم، اما کار رو شروع میکنم. مثلا فرض کنید مسئله من حالا جنگه یا صلحه، خب من میدونم نهایتاً باید یه کار به لحاظ بصری صلح و القا کنه، اما نمیدونم توی صلح باید اسب بکشم یا هواپیما بکشم یا درخت بکشم، ولی همه‌شو شروع میکنم کشیدن. هر چی که به ذهنم میاد، هر چیزی که فکر میکنم در ارتباط با اینه، من شروع میکنم کشیدن و یه مجموعه رابطه ای رو برقرار میکنم. امکان داره خیلی از اینا حذف بشه و یا چیزهای دیگه ای وارد کار بشه. شده که مثلا کار بزرگی که مثلا یه شای دیگه مترونیمی از توش حذف شده، کار رو انقدر ادامه میدم، انقدر کم و زیاد میکنم تا فکر کنم که آره الان مجموعاً به اهدافم رسیدم و دست نگه می‌دارم و کار تموم میشه. کار از اول مهندسی شده نیست، چون ما دو نوع نقاشی داریم. نقاشی که کاملا اتود زده میشه، عناصر کاملا مشخصن، تعریف میشن، این شی باید اینجا قرار بگیره، اون شی اونجا قرار بگیره، حتی اتود زده میشه، بعد اون اتود در حقیقت روی ابعاد بزرگتر اجرا میشه. من به هیچ وجه اینجوری کار نکردم تا حالا. من فقط هدف رو مشخص میکنم و وقتی به هدف میرسم کارو تمام میکنم. در این صورت نوع نقاشی من هدفمنده که ابزار و مسالش باید در حین حرکت کشف بشه. خیلی کارا رو انداختم دور چون نتونستم حلش کنم. این برای همه اتفاق میفته. امکان داره کار بعد از مدتی حل بشه و امکان داره من دوباره به نتیجه برسم که اونو باید کار کنم و این کارو کردم، اما واقعیتش اینه که دیگه به اون شادابی دفعه اول نبوده. حالا یا من رشد کردم یا اون مسئله دیگه کاملا کم رنگ شده. من هر روز میام اینجا نقاشی میکنم، ولی برای نقاشی تعریف دارم. نقاشی فقط قلم زنی نیست برای من. یعنی رمان میخونم، چیزی مینویسم، چیزی میکشم و همه اینا رو به عنوان نقاشی تلقی میکنم.
چون وقتی رمان میخونم در حقیقت گفتم یه جور معادل سازی میکنم که این کار ما توی تصویر چجوری میکنیم. من اصلا ریتم توی نقاشی رو از محمود دولت‌آبادی یاد گرفتم، از جای خالی سلوچ یاد گرفتم، جایی که یه شتر مست دنبال شخصیت داستان میکنه و این میره توی چاهی و جملات طوری نوشته شده که خواننده به نفس نفس میافته. کاملا معلومه دولت‌آبادی اینجوری تنظیم کرده این جملاتو که تو صدای پای این شتر و این آدم هم بشنوی و کاملا اونجا معادل سازی کردم و بعدش نقاشی کردم که باید این باشه، پس ریتم باید این باشه و نتیجه هم کاملا گرفتم. میخوام بگم خب اون موقع که من جای خالی سروشو خوندم و خیلی هم لذت بردم، پس از دولت‌آبادی یاد گرفتم، چون این برای اونم مطرح بوده که ریتم چیه، من چیکار کنم که اون جملات صدایی تولید کنه تو ذهن بیننده. در این صورت من وقتی جای خالی سروشم خوندم داشتم نقاشی میکردم، چون به نقاشیم کمک کرد.